طالب تر و خون در دل و گرمیست بدن را، تا بس نکند دل حرکت میژه زدن را. تا قوه به بازوست خم و راست شدن را، از کف ندهم دامن مقصود وطن را. این است به مادر به وطن راز دل من، تا بشنود عالم همه آواز دل من. درود بینندگان عزیز، برنامه نوبتی بزم شعر را از دانشکده عالی سرحدی پیشنهاد شما می نماییم. احساس وصف و ستایش و مهر و ثنای تاجیکستان عزیز در چهره هر یک تاجیکستانی هویداست. حفظ مرز و بوم و امنیتش برای هر یک جوانی با ننگ و عار قرض وجدان است و می سزد که این وطن را چون گوهرک چشم احتیاط و چون جان حفظش نماییم. بینندگان عزیز، کورسانتان دانشکده عالی سرحدی در برابر تحصیل کردن به شعر و سخن نیز ارج می‌گذارند. بهاری به خزانی من تویی، جهانی به کرانی من تویی، نسیمی بوی جان من تویی. من از تویم تویی برای من، تویم تویی برای من، وطن وطن وطن. تویی سعادت و ترانه، توی بقای آشیانم، توی نسیم آبادانم، توی چو جانی تازه وطن، وطن وطن وطن. توی چو جانی تازه وطن، وطن وطن وطن. بهشتی روزگار من تویی، با زندگی بهار من تویی، زمین افتخار من تویی. زی توست قلبی من شرار زن، وطن وطن وطن. زی توست قلبی من شرار زن، وطن وطن وطن.
عزیزی بری من چو مادرم چو شعری مردمی دلاورم فدای تو سرم تو شعری و تو سرخطی سخن وطن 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 تو شعری و تو سرخطی سخن وطن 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 شما که در آینده مرز و بوم تاجیکستان عزیز را حفظ می نمایید، می خواستیم در ادامه برنامه چند شعر در وصف مادر وطن و اینچنین مقدسات ملی قرائت نمایید. مرحمت. کورسان اسدالله‌زاده بختاور، ای وطنی نازنین، خوب و دلارای تو، مانند مادری جان از همه زیبای تو، عزیزی و مقدس جان و دل مای تو، با این همه بزرگی در دل ما جای تو. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردم بس است. کورسان مرادف حسن، سربیت سرود داستانم وطن است، سرنامه عشق جاودانم وطن است. چون سوره و آیت هست نامش به زبان، تا هست زبان ورد زبانم وطن است. کورسان سیدو دلداره، وطن سرشت من، بقا و سرنوشت من، زمین زرد و هشت من، بهشت من. کورسان عثمان فردوس، هر کسی با چشمی بد سازد به سوی ما نظر، یا که خواهد لحظه آرد به ملک ما ضرر، می شود از دست سرحدبان ما به بال و پر، قصد هر یک فتنه را می کند زیر و زبر. چون که اینجا پاسبان تاجیک پسر ایستاده است، جان خود را کرده در سرحد سپر ایستاده است. تاجیکستان کشور من مادرم، مهری پاکت در دل و جان پرورم، خانه آباد هر یک تاجیکان، کشور زیبای من جان و تنم. کورسان شریف خسرو، آیا تاجیکستانی آزادی من، امیدی دل و خاطری شادی من، چو فرزندی تو حاضرم بر دفاع، به حفظی تو جان را نمایم فدا. وطن باعث افتخارم توی، وطن منبع اعتبارم توی، وطن تار و پودی وجودم توی، وطن قبلگاه سجودم توی. منم وارثی رستمی داستان، چو واسه رزم آوری پهلوان، چو سرباز تیمور ملیک زمان، نیابد ز من دشمنی تو امان. وطن باعث افتخارم توی، وطن منبع اعتبارم توی، وطن تار و پودی وجودم توی، وطن قبلگاه سجودم توی. ز کوهسار و وادی همه تاجیکم، همه یک تن و جان به تو صادقم. وطن باعث افتخارم توی، وطن منبع اعتبارم توی. کورسان رحمت‌الله زاده اسماعیل، بیا ای مادر جانم که جان من فدای تو، بیا که طوطیان دیدگانم خاک پای تو، بیا که هستی خود را نمایم پای اندازد، بیا ای مادر جانم که جان من فدای تو. کورسان عثمان مادر تو نور محفل هایی، روشنگر چشم ها و منزل هایی، دارایی تو بضاعت عالم نیست، داراییت که مالک دل هایی. بینندگان عزیز، برنامه بزم شعر ادامه دارد و البته اینجا ما شاهد آن هستیم که کورسانتان دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان بسیار فعال هستند، زیرا آنها در برابر تحصیل به آموزش شعر و سخن نیز رغبت دارند. ما باور داریم که آنها در آینده با دانش خوب سرحدی تاجیکستان را از عدو حفظ خواهند کرد.
عزیزتر چو از دلم توی وطن وطن دوای جانی بسملم توی وطن وطن شکوفه خیزم از نسیم صبح تازه شکوفه خیزم از نسیم صبح تازه درخش شام محفلم توی وطن وطن دوای جانی بسملم توی وطن وطن مباد باورم به میهنی دیگر نگار مباد باورم به میهنی دیگر نگار گیره کشای مشکلم توی وطن وطن گیره کشای مشکلم توی وطن وطن توی وطن وطن دل نمی تپد به یاد تو گل است تو گل دل نمی تپد به یاد تو گل است تو گل تپیش سبزر دلم توی وطن وطن دوای جان بسملم توی وطن وطن بیناز من سیاه و شوز پیر تو سیاه بیناز من سیاه و شوز پیر تو سیاه که شاهنامه دلم توی وطن وطن که شاهنامه دلم توی وطن وطن توی وطن وطن چهار گوشه بیشتی تو قسم قسم و چهار گوشه بهشتی تو قسم قسم چهار فصل عشق حاصلم توی وطن عزیزتر چو از دلم توی وطن وطن دوای جانی بسملم توی وطن وطن دوای جانی بسملم توی وطن وطن توی وطن وطن توی وطن وطن بینندگان عزیز، امروز کورسانتون دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با شکرگزاری از این کشور آباد و در فضای امن سیاست بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان تحت راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح کشور گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان صادقانه تحصیل می‌کنند. آنها خوب درک کردند که خدمت مادر وطن از والاترین فضیلت هر یک جوان نیک و آیین و خودشناس است. واقعا یکی از رسالت‌های شعر برای راست هدایت نمودن انسان هاست و از این رو کورسانتون دانشکده عالی سرحدی رو به شعر و سخن آوردند تا که باز هم ذهن خود را براتر کنند. عبدالله زاده شهباز ایا مادر دل و جانم فدایت همه خواهم ببوسم خاکی پایت زمین را سجده ها بهر تو سازم که شاید من بگیرم یک دعایت. کورسانت کریم و بحرالله مادرم میرم از پیش تو من به دفاع شرف و شان وطن گفت رو جنگ دلیرانه بکن جنگ با لشکر بیگانه بکن باش فرزند سزاوار پدر وارث این وطن و خانه و در. کورسانت رحمان فروزیبای تاجیکستان وطنم راحتی سد چمنم گر و جان زتنم من ز تو دل نکنم گر و جان زتنم من ز تو دل نکنم شکر احسان خدا نور چشمان منی تاجیکستان وطنم راحتی سد چمنم گر و جان زتنم من ز تو دل نکنم ما جگر بند تویم ریشه پیوند تویم
ما جگر بندی تویم رشه پیوندی تویم طایری شعر و سرود دل و دل بندی تویم طایری شعر و سرود دل و دل بندی تویم تاجیکستان وطنم راحتی سه چمنم تاجیکستان وطنم راحتی سه چمنم گرو جان ز تنم ما ز تو دل نکنیم گرو جان ز تنم ما ز تو دل نکنیم ما ز تو دل نکنیم یاران همه جا ولی وطن در یک جاست هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یک تاست تاجیکستان یک تاست هر یک جوانی که در دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی تحصیل می کند پیش از همه در دل و ذهن او احساس خودشناسی و خودآگاهی تقویت می یابد باور داریم که پس از ختم دانشکده برای تأمین امنیت بخطری وطن خدمت خود را دریغ نمی دارند. بینندگان عزیز برنامه بزم شعر به پایان می رسد تا دیدار دیگر خیر. کیست آن کند سپر سینه پر از محبت کیست آن کند ظفر در نبرد دشمنان ملت آن که جان به کف گرفته تن به تن بر عدو ستعه زد و به جان اهریمن آن که صبح و شام کشیده از مصرف خواند و قصیده و ترانه وطن کی سر سپرده ای وطن منو توییم منو توییم آن که دوست دارد این چمن منو توییم منو توییم کی سر سپرده ای وطن منو توییم منو توییم آن که دوست دارد این چمن منو توییم منو توییم کیست آن با غرور با روح شکست ناپذیر خود دشمنی خیانت از فدای بر یار بی نظیر خود آنکی پاسدار نام ملت است رس سپاهی راهی بر دوام ملت است آنکی صادقان خدمتی وطن میکند برای او با نرخ جان و تن کی سر سپرده ای وطن منو توییم منو توییم آنکه دوست دارد این چمن منو توییم منو توییم کی سر سپرده ای وطن منو توییم منو توییم آنکه دوست دارد این چمن منو توییم منو توییم
سر سپرده ای وطن منو تویی منو تویی ما که دوست داردی چمن منو تویی منو تویی کی سر سپرده ای وطن منو تویی منو تویی آکی دوست داردی چمن منو تویی منو تویی منو تویی